آیا حضرت آیت الله تصور نمی‌فرمایید که اگر با بختیار دولت بختیار همکاری نفرمایید احتمال یک دیکتاتوری نظامی و خونریزی‌های جدید خواهد بود؟ دیکتاتوری‌های نظامی وقتش گذشت. اگر چنانچه کسی دست به دیکتاتوری یا به کودتای نظامی بزند خواهد فهمید که موفق به هیچ چیز نخواهد شد و برای خودش و برای کسانی که مربوط به خودش است ذلت بار خواهد آورد. باید همه اشخاصی که میخوان در ایران یک برای منفعت طلبی یک خطایی بکنند، یک شلوغی بکنند، یک تبلیغاتی بکنند، باید همه بدانند که وقتی اینها گذشته است دیگه ملت ایران دیگه اون ملت سابق نیست که در اون بتوانند نفوذ بکنند. همه تبلیغات سو بدکنار باید بشد و ملت به راه خودش برد و اون چیزی را که میخواهد ملت اون چیز عمل بشد و دیکتاتوری به کلی منقطع است و یک مملکت آزاد که همه طبقات و اقشارش آزاد و یک مملکت مستقل که هیچ قدرتی در او نتواند دخالت بکند انشاءالله تحقق پیدا می کند و ما دولت را به همین زودی معرفی خواهیم کرد. National government very soon. Will there be any cooperation with the National Front? What will be the position of the women in the future country? موقعیت زنان و نقش زنان در دولت آینده شما چگونه خواهد بود؟ موقعیت یک انسان صحیح و یک شخصیت آزاد به خلاف این زمانها که بر ما گذشت که نه زنهامون آزاد بودن و نه مردهامون، ملتی که زن و مردش آزاد نبود و در خفقان بود از زیر این بار بیرون آمد و از این به بعد زنها و مردها آزاد، ولی اگر چنانچه بخواهند کارهای خلاف عفت بکنند یا خلاف مصلحت مملکت بکنند البته اونها جلوگیری خواهد شد.